سلام خدمت همراهان عزیز پیج اعتماد لپتاپ. یه مادربرد لنوو Z500 برامون یکی از همکار عزیز ارسال کرده که مشکل روشن نشدن داره. مادربرد بایوساش دست خورده، جای خاص دیگه ایشو من ندیدم دستکاری شده باشه. و در وهله اول بزنیم به منبع تغذیه ببینیم که چه حالتی داره. خب همینطور که توی منبع تغذیه میبینید جریان کشی تقریبا 15,000 یا همون 100 هی تکرار میشه، یعنی یک قطعه هی سویچ میکنه هی قطع میشه، هی سویچ میکنه یک قطع میشه. و کلید پاور هم که میزنیم یه لحظه ببینید 31 آمپر یعنی 31 صدم آمپر میکشه و هی ریست میشه. خب مادربرد رو جدا کنیم. اول از همه فازهای برقش رو یک اوم چک بکنیم ببینیم که چیزی متوجه میشیم یا نه. من مولتیمتر رو بیارمش. خب بذاریم رو تست اوم. خب پراپ منفی رو به بدنه وصل میکنیم. همه این اینداکترها یا چوک ها رو باید بررسی کنیم. اینجا در حد مگا اوم نمایش میده، درسته. اینجا کیلو اوم اتصال نیست. برای سی پی یو که اوم پایینی داریم 2.8 درسته، 2.7 درسته، 2.1. الان همینطور که میبینید امپدانس این چوکای فاز کور سی پی یو مون اوم پایینی دارن در حد 2 اوم. این به خاطر تکنولوژی ساخت این سی پی یوه. اما مثلا اگه این برای رم باشه، خب الان که روی اسلت های رم ما هیچ رمی نداریم. اگه اومش رو بگیریم و این اوم در حد 10 اوم 5 اوم نمایش بده، اون موقع میفهمیم که این پی دبلیو ام دچار اتصال کوتاه شده. یا برای 3 ولت یا برای 5 ولت نباید اینا اوم نمایش بدن، باید در حد کیلو اوم نمایش بدن. خب یه چوک اینجا داریم، اینا بررسی کنیم. اینا در حد کیلو اوم نمایش میده. این در حد اومه. این ببینید پایینه به خاطر اینکه برای چیپست گرافیکه. این هم که در حد مگا اوم نمایش داد. کیلو اوم اوکیه. این هم برای اومه. این هم برای گرافیکه. یه دونه هم اینجا داریم و 14 اوم که احتمالا برای چیپ جنوبی هست. چیپست امپدانس پایینی دارن. و این قسمت هم که یه دونه اینجا داریم که این هم احتمالا برای مدار شارژمون هست. این هم چک کنیم. خب 1.8 اومه که حالا باید بررسی کنیم که برای کجا، شاید این برای مدار شارژ باشه. برای اینکه بفهمیم هر کدوم از اینا برای کدوم قطعه هست میتونیم شماتیکش رو باز کنیم و بررسی کنیم. فعلا چیز خاصی نبود که بخواد در واقع ما رو به شک بندازه. اتصال کوتاه خاصی روی مادربرد نداشتیم به جز همون یه دونه که حالا میتونیم بررسیش کنیم. حالا اول از همه ببینیم حالا چه ولتاژایی رو داریم. دوباره به منبع تغذیه وصلش میکنیم. اولین چیزی که باید داشته باشید بی مثبته. بی مثبت برقیه که از جک آداپتور میاد، از دو ماسفت Q1 Q2 رد میشه و توی یه دونه مقاومت میشه اندازه گیریش کرد. و PQ301 PQ302 و این پیاری که اینجاست، این مقاومتی که اینجاست، در واقع ورودی بی مثبت به کل مادربرد ماست. خب ما باید اینجا 19 رو داشته باشیم. من تست ولتاژ بذارم. خب ببینیم یه طرف ماسفت Q1 ما باید 19 رو داشته باشیم. خب الان ما جای ماسفت در واقع من 19 رو نمیگیرم، بذار گراندش رو عوض کنم. بله
خب این ورودی ماسفت اول ماست. بعد از اینجا باید خارج بشه، خارج میشه، وارد در واقع سورس ماسفت دوممون میشه، اینجا هست و از درین ماسفت دوم خارج میشه. خب ببینید ما اینجا دیگه نداریم، یعنی بی مثبت رو روی مادربردمون نداریم. خب دو حالت احتمال داره اینجا رخ بده. اول اینکه مدار بی مثبتمون که شامل ماسفت Q1 و Q2 و آیسی شارژ و متعلقاتش میشه که این ناحیه هستش فکر کنم. بعد این آیسی شارژمونه که در واقع حالا توی ویدیوهایی که راجع به مدار بی مثبت صحبت کردیم من بیشتر توضیح دادم که این وین 19 ولتمون از یه مسیر جداگونه اینو روشن میکنه و یه انیبلی هم به این میرسه. وقتی که این روشن بشه میاد گیت های این دوتا ماسفت رو فعال میکنه و بی مثبت وارد میشه. اما الان که بی مثبت نداریم، یا این پروسه دچار مشکله یا امپدانس خروجی بی مثبت، یعنی امپدانس بی مثبت ما در واقع کاهش یافته و آیسی شارژ ما هوشمند عمل میکنه، نمیذاره که 19 وارد مادربرد بشه، چون یه چیزی توی برد اتصال هست و جلوگیری میکنه از ورود 19 ولت. خب ما میایم امپدانس این مسیر بی مثبتمون رو میگیریم، ببینیم چقدره. بذاریم تست اوم و چکش کنیم. خب ببینید امپدانس بی مثبتی که 19 ولت در واقع داخلش جریان داره به شدت پایینه، یعنی در حد اوم نمایش میده. این باید در حد کیلو اوم، حداقل کیلو اوم، چون 19 ولت. پس ما توی مدارمون یک قطعه‌ای که به بی مثبت وصله اتصال کوتاه شده و کل این لاین رو ما الان داریم اتصال کوتاه میبینیم. اگه تست بوق هم بگیرم ببینید که داره بوق میزنه. پس توی مادربرد مسیر بی مثبت یک قطعه اتصال شده. خب یه سری قطعات هستن که حالا من اگه توضیح بدم بهتره. ببینید ما به اینا میگیم فازهای برق قطعه مصرفی. حالا برای سی پی یو داریم، برای گرافیک داریم، برای رم داریم، برای پی سی اچ داریم، برای 3 ولت داریم، برای 5 ولت داریم. یکی از مهمترین جاهایی که بی مثبت میره توی پی دبلیو ام های ایناست. پی دبلیو ام یعنی چی؟ پی دبلیو ام به مجموعه قطعاتی که تولیدی، حالا من خیلی سادهش رو میگم، به مجموعه یک سری قطعات که تولید یک برقی رو انجام میدن میگم پی دبلیو ام. ببینید ما یه سری آی سی ها داریم که در واقع آی سی های دی سی تو دی سیه. حالا من اصطلاحا بهشون رگولاتور هم میگم. حالا رگولاتور کارشون تثبیت ولتاژ هم هست، اما ما رگولاتورایی داریم که مثلا شما 5 ولت بهش بدی 1 ولت بیشتر خارج نمیکنه از خودش، 1 ولت تثبیت شده از خودش خارج میکنه. حالا رگولاتورها شبیه ماسفتا هستن، شبیه ترانزیستورها هستن و کارشون هم همینه که 1 ولتاژ رو بگیرن، 1 ولتاژ تثبیت شده از خودشون خارج کنن. حالا ما به اونا اصطلاحاً دی سی تو دی سی میگیم. پس اینا برقای رگولاتوری هستن، مثل LDO که حالا توی این ویدیویی که من بالا میذارم حتما نگاه کنید. ما یه برقی داریم به اسم 3 و 3 LDO و 5 LDO. اون 3 و 3 و 5 LDO رگولاتوری ساخته میشن، یعنی IC 19 ولت یا وین و بی مثبت رو میگیره و از خودش یه 3 و 3 و 5 خارج میکنه. وقتی رگولاتوری برقی از خودش خارج میکنه یه مقدار گرم میشه، چون برق اضافی که توی اون لاین خودش هست و به صورت گرما از خودش خارج میکنه. اما PWM ها رگولاتوری عمل نمیکنن. یه PWM شامل یک IC، در واقع IC کنترلر PWM، حداقل 2 ماسفت، 1 چوک و 1 خازنه که هم میتونه خازن SMD باشه و همین خازن بشکه یا خازن کبریتی ها باشه. مجموعه این 3-4 قطعه در واقع به صورت پالسی برق تولید میکنن. یعنی اگه با اسکوپ شما بگیرید برق به صورت پالسی ساخته میشه، برق رگولاتوری و صافی نیست. خب وقتی که برق توسط آیسی کنترلر و 2 تا ماسفت ساخته بشه وارد این چوک میشه و از چوک که خارج میشه داخل اون خازن ذخیره میشه و قطعه مصرفی این برق رو کاملا تمیز استفاده میکنه.
شما هر چوکی رو که ببینید روی مادربرد 2 تا ماسفت ان چنل کنارش هست. توی PWM ها فقط از ماسفت ان چنل استفاده میشه. ماسفت ان چنل این 2 فاز اینجاست، این 2 تا برای این فازه. بعد الان این 2 تا رو نگاه کنید، یه ماسفت اینجا هست، پشت برد هم اگه نگاه کنید 3 تا ماسفت دیگه میبینید، حداقل 2 ماسفت هستا. و برای این 3 تا فازی که اینجا میبینید باید 6 عدد ماسفت داشته باشیم که این پشت مشاهده میکنید 1 2 3 4 5 6 ماسفت هست. برای این 2 فازی که اینجا هستش میبینید که 4 تا استفاده شده. این ماسفت ها، حالا نمیدونم به ماسفت آشنایی دارید یا نه، اگه راجبش کم مطالعه کنید بد نیست. حالا ماسفت ها که یک نوع ترانزیستور هستن، فقط فرقشون این که اینا اثر میدانه. هر ماسفتی 3 پایه اصلی داره، درین، سورس و گیت. پایه گیت این ماسفت ها به این آیسی کنترلر وصله. یعنی شما این 3 فاز اگه در نظر بگیری و اینها ماسفت هاش باشن، گیت تک تک این ماسفت ها به این آیسی وصله. این آیسی با سویچ کردن در واقع گیت ماسفت ها یک برقی رو روی این فاز ایجاد میکنه. حالا این خیلی ساده شه که من دارم توضیح میدم، PWM یکم پیچیده تر از این حرف هست، اما ساده شو بخوام بهتون بگم، هر فاز 2 ماسفت داره، یه ماسفت آپ، یه ماسفت دان یا ساپورت. ماسفت آپ که حالا اگه احتمالاً اینجا حالا مثال در نظر بگیریم، این 2 ماسفت برای یک فازه. پشت یکی از این ماسفت ها بی مثبت قرار میگیره و پشت ماسفت دیگه گراند هستش. وقتی که گیت ها سویچ میشن، این سویچینگ خیلی سریع هم اتفاق میفته، شاید هزاران بار در ثانیه اتفاق میفته، باعث میشه که یک برقی به این بین مشترک این 2 ماسفت ها که حالا مثلا توی این قسمت از سورس به درین این ماسفت مشترکه، این برق این وسط ساخته بشه و از طریق این لاین وارد این چوک بشه و در اینجا دیگه برقی که خارج میشه برق نسبتا تثبیت شده هستش و خازن هم که کارش مشخصه، نوسانات ریزش رو میگیره، ذخیره میکنه ولتاژ رو درون خودش. اما حالا برمیگردیم به اینجا که بی مثبت وقتی که از اینجا خارج میشه، همون ابتدای راه، مطمئناً به ماسفت آپ تک تک، در واقع اینجوری بهتون بگم که بی مثبت به پشت ماسفت آپ تک تک این PWM ها وارد میشه. یعنی شما هر فاز برقی رو که میبینید ماسفت آپش 19 ولت یا همون بی مثبت ما قرار داره. از اون طرف ماسفت آپ که 19 پشتش قرار داره، ماسفت دان هم یا ساپورت هم به گراند وصله و اگه این PWM دچار آسیب بشه، این ماسفت در واقع گراند میشه به زمین، یعنی 19 گراند میشه به زمین و امپدانس این ناحیه میاد پایین. این یکی از ایرادهای در واقع شایع PWM هاست که ماسفت ها به مرور زمان مستهلک میشن یا اتفاقی برای آیسی کنترلرش میفته که در واقع یه لحظه گیت ها رو به درستی مدیریت نمیکنه و 19 به گراند میخوره که در واقع اتصال کوتاه میشه. اینو بهش میگیم اتصال کوتاه. اما یه نکته دیگه هم هست، این بی مثبت وقتی وارد مادربرد میشه، شاید بهتون بگم تعداد بسیار زیادی خازن‌های SMD این بی مثبت رو سر تا سر مادربرد هم تصفیه میکنن، هم ذخیره ولتاژ میکنن برای یه قسمت. ببینید بی مثبت وقتی از اینجا میاد بخواد به اینجا برسه، خب از یه سری المان‌های زیادی شاید رد بشه، شاید هم مسیر مثل مستقیم باشه، اما خب مطمئناً اون جریانی که اینجا وجود داره بخواد به اینجا برسه مقداری ضعیف میشه. یکی از کارکردهای خازن ذخیره اون 19 ولت یا اون بی مثبت یا هر ولتاژ دیگه‌ای توی لاین خودش هست که به ادامه مسیر تزریق کنه. حالا کارهای نوسانگیری و فیلتری و صافی هم که یکی از کارهای خازن است. پس الان وقتی ما اینجا امپدانس صفر داریم، 2 حالت احتمال داره، یا قطعی که کار تمیز کردن بی مثبت یا ذخیره رو داره که عموما خازن هست که یک طرفش به گراند وصله، اتصال کوتاه شده، یا ماسفت هایی که ما توی PWM هامون داریم به گراند در واقع اتصال کوتاه شده. خب اول از همه
در واقع راحت ترین کار چیه؟ راحت ترین کار اینه که شما از 2 تا پراپ استفاده کنید و برق رو به مادربرد تزریق کنید. مثلا اینجا برای 19 ولت 2-3 ولت برق به این قسمت تزریق کنید تا بتونید اون قطعه معیوب شروع کنه به داغ کردن. خب من این کار رو انجام میدم، ببینیم قطعه معیوب مال PWM هاست یا یکی از این خازن‌های روی برد اتصال شد. خب برای این کار ببینید منبع تغذیه 2 تا در واقع سیم بهش وصله، یه سیم منفی یه سیم مثبت. سیم مثبتش رو که از روی منبع تغذیه خارج میکنیم، سیم منفی رو چون به این قسمت وصله دیگه به جک وصل میکنیم. حالا با یه سیم سوسماری، حالا اصطلاحش میگن سوسماری، من بیارم خب این سیم رو من وصل کردم به منبع تغذیه. حالا ولتاژ رو میاریم پایین در حد مثلا 3-4. خب ببینید گران به گران که همیشه اتصال کوتاست. الان گران به این وصله اینم که ولتاژ تقریبا 4 ولت. من الان بزنم منبع تغذیه رو ببینید 5 چون منبع تغذیه من 5 آمپره، 5 آمپر جریان کشی نشون میده، یعنی اتصال کوتاه کامل. حالا من به این لاینی که اتصال هست اگه این وصل کنم این 4 ولت رو، میبینید که اینجا هم داره اتصال کوتاه نمایش میده، یعنی یه قطعه روی مادربرد الان شروع کرد به داغ کردن. حالا من یه مقدار وصل میکنم بمونه ببینیم کدوم ناحیه گرم میشه. خب حالا خارج میکنم، این ناحیه در حال گرم شدنه اینجا. خب اینجا حالا من زیر لوپ به شما نمایش بدم. خب این مادربرد دستگاه ماست و این ناحیه که گرم میشد اگه دقت کنید اینجا این خازن رو ببینید، و فوکوسش هم درست کنم. این خازن اصلا اگه کامل بهش نگاه کنید میبینید که این قسمت سمت چپش ترکیده و احتمالا چون من وقتی هم دست دادم همین ناحیه احساس کردم داغ میشه. حالا یه ذره من دورتر کنم و خب من حالا مجدد به همون خروجی بی مثبت برق رو تزریق میکنم. جریان کشی میبینید 5 رو میبینید. حالا یه مقدار تینر اینجا میریزم ببینیم که چه حالتی بهش دست میده. نگاه کردیم دوباره من اینجا رو خیسش بکنم با تینر وصل کنم، ببینید به شدت یهو داغ میکنه. خب این در واقع قطعه‌ایه که توی مسیر بی مثبت بوده و خرابه. حالا ما این قطعه رو برد برش داریم، این خازن SMD فیلتری بوده که در واقع بی مثبت مستقیما به اینجا وصل بوده و ذخیره میکرده بی مثبت رو درون خودش و در ادامه اون لاین هم برق رو تنظیم میکرده و هم که نوسانات رو در خودش جمع میکرده. من این قطعه رو از روی مادربرد برداشتم، یه خازنی بود که این ناحیه بود و کلا از روی برد برداشتیم. حالا میایم به همون بی مثبت دوم 3 ولت رو تزریق میکنیم. میبینید که دیگه من جریان کشی مشاهده نمی کنم و احتمالاً امپدانس این ناحیه کامل درست شده. خب
حالا میایم مولتیمتر رو بیاریم و مجدد تست امپدانس بگیریم. مولتیمتر خب پراپ منفی و حالا امپدانس اینجا رو مجدد اندازه گیری میکنیم. خب دیگه اصلا خیلی بالا رفته و مولتیمتر محاسبش نمیکنه. بذارید گراند دیگه تست کنیم. بله اصلا دیگه اتصال کوتاه نیست و روی تست بوم هم نگاه کنید دیگه به گران اتصال نیستش. مجدد تست اون در حد مگا اوم هست و نمایش نمیده. خب چون 19 ولت در واقع امپدانس خیلی بالایی داره. حالا باید چیکار کنیم؟ ما اگه این قطعی که در واقع اتصال کوتاه شده بود این ناحیه رو هم نذاریم، دستگاه احتمالا شروع به کار میکنه اما برد رو ریسک پذیر میکنیم. پس بهترین کار اینه که یه خازن اونجا بذاریم. ترجیحاً از سیم کشی های مثلا مقاومت فیوزی اگه میسوزه جاش سیم نکشید، سلف جاش سیم نکشید و ترجیحاً سعی کنید که همون در واقع قطع رو سر جاش بذارید. الان من روی برد داغی برای مسیر بی مثبت و مدار شارژمون یه خازن به همون ابعاد اینجا دارم. اینو برمی‌دارم و معمولا توی تعویض قطعات SMD به مثل خازن از همون ابعادش استفاده کنی کافیه. اگه بخواید دقیق تر باشه میتونید برید به شماتیکاش در واقع دسترسی پیدا کنید و ببینید که دقیقاً چه ولتاژ و فارادی رو ساپورت میکنه اون. معمولا توی لپتاپ خازن ها با همون ابعاد برای همون رنج ولتاژ بدون مشکل کار. اینجا رو تمیز کنیم. خب حالا ما میتونیم منبع تغذیه رو روی 19 ولت بذاریم. اون پراپی که کنده بودیم، اون سیمی که کنده بودیم مجدد وصل کنیم و دستگاه به منبع تغذیه وصل کنیم. خب بذاریمش روی 19 ولت. 19 و حالا به منبع تغذیه وصل میکنیم. میبینید جریان کشی 3000 رو نمایش میده. حالا چک کنیم ببینیم 19 ولت وارد مادربردمون شده یا نه. بله همینطور که میبینید بی مثبت وارد مادربرد شده و کلید و پاور هم بزنیم ببینیم روشن میشه یا نه. بله دستگاه همینطور که میبینید جریان کشی داره، روی 90 ثابت مونده چون رم روی مادربرد نیست. خب مشکل مادربرد حل شده، اما میخواستم یه نکته دیگه رو به شما نمایش بدم، در واقع به شما نشون بدم. اینه که من گفتم که هر ماسفتی که شما در واقع هر دوبل ماسفتی که برای یک PWM هست یکیش باید بی مثبت روش باشه. من الان به منبع تغذیه وصلش کردم و مثلا این قسمت رو اگه نگاه کنید دو ماسفت 19 رو باید اینجا بتونید اندازه گیری کنید. این 19 ولت این ماسفت هست. این ماسفت آپه، این ماسفت ساپورت ماست. الان این ناحیه رو اگه نگاه کنید ما دو تا ماسفت داریم که یک طرفش میشه بی مثبت رو اندازه گرفت. این بی مثبت پشت این ماسفت، حتی ماسفت هایی که این پشت هستن هم همین حالت رو دارن. ببینید معمولا یه خازن های اینجا میذارن که این خازن ها معمولا لاین بی مثبت این خازن های بزرگ. بله اینجا 19 هستش و یه قسمتی هم بود که اینجا بود، یادتون باشه اون اول یک خورده اوم بود که فکر کنم اینم برای مدار شارژ بود و به این لاین ارتباط داشت. اگه امپدانسش رو مجدد بگیریم فکر کنم بالا رفته باشه. بله این هم امپدانسش بالاست و دیگه اون یک خورده اوم رو نمایش نمیده. خب مشکل مادربرد حل شد. ایراد نسبتا ساده ای داشت، البته به شرط اینکه درست جلو برین
و از دستکاری کردن سایر قطعات واقعا پرهیز کنید. خیلی وقتا باعث میشه که آسیب بیشتری به مادربرد بزنید. مثلا تعمیرکار قبلی بدون اینکه امپدانس چک کنه، ولتاژ ها رو چک کنه، درجه آمده بایوس زده و دیده با بایوس تغییری نکرده و سریعا دستگاه رو خارج کرده. با تشکر از مشاهده این ویدیو. اگر سوالی داشتید، اگر دستگاهی داشتید که نیاز به تعمیر داشت، حتما توی کامنت ها و یا از طریق شماره تماس هایی که توی کپشن نوشتیم با ما در ارتباط باشید.